بعد از قرن‌های 18 و 19 میلادی تمایل به سمت دموکراسی و تلاش برای ایجاد یک حکومت دموکراتیک تقریباً در همه کشورها دیده میشد. در سال 2011 دنیا شاهد مجموعه انقلاب‌هایی در همه کشورهای عربی بود که همشون شعار اصلیشون یک چیز بود: مردم خواهان برکناری رژیم هستند. به این انقلاب‌ها بهار عربی گفته میشه. چی شد که یهو همه کشورهای عربی خواهان دموکراسی در کشورشون شدن؟ پاسخ این سوال رو در ویدیوی قبلی به نام انقلاب تونس دادیم که میتونید اون رو تماشا کنید. در این ویدیو به سرنوشت کشورهای عربی بعد از انقلاب میپردازیم. پس با من همراه باشید. بهار عربی توسط یکی از ضعیف‌ترین افراد جامعه آغاز شد و قدرتمندترین افراد رو به زانو درآورد. ده‌ها هزار شهروند عربی کشته شدند. دیکتاتورهای چند ده ساله به زیر کشیده شدند. مردم کشورهای عربی بعد از قرنها زندگی در حکومت‌های دیکتاتوری خودشون رو در یک قدمی آزادی می‌دیدند. میلیون‌ها جوان آینده آزاد و روشن رو برای خودشون تصور می‌کردند. امید و آرزوهایی که عمر چندانی نداشتند و بهار عربی خیلی زود وارد پاییز و زمستانی سخت شد. بهار عربی یکی از مهمترین اتفاقات در طول تاریخ بود. به اعتقاد خیلی از کارشناسان ایده بهار عربی و انقلاب در کشورهای عربی ایده چندان خوبی نبود. حسنی مبارک دیکتاتور مصر مدتها قبل از انقلاب سال 2011 قدرت رو در مصر در اختیار داشت. مصری‌ها همانند تونسی‌ها خواستار برکناری دیکتاتور از قدرت شدند. مصری‌ها به خیابون‌ها ریختند و علیه حکومت حسنی مبارک دیکتاتور مصر شعار دادند. بدین ترتیب بهار عربی در مصر هم اتفاق افتاد. اما انقلاب‌ها در کشورهای عربی با هم فرق داشتند و هیچ دو کشوری در بهار عربی شبیه به همدیگه نبودند. در مصر که بهار عربی رخ داد، خیلی‌ها خوشحال بودند، اما در نهایت از دل بهار عربی مصر گروه اخوان المسلمین به قدرت رسید که برای حفظ بقای خودش دست به عملیات تروریستی زیادی زد و این چیزی نبود که مردم مصر می‌خواستند. از دل اخوان المسلمین این محمد مرسی بود که رئیس جمهور مصر شد و قدرت رو در دست گرفت. اون دست به اقداماتی زد که باعث خشم مردم شد. در نهایت ژنرال سیسی دست به کودتا زد و خودش رئیس جمهور مصر شد. ارتش این کشور خیلی در سیاست دخالت می‌کرد، کاملاً برعکس تونس. و همین امر بهار عربی در مصر رو به زمستانی سخت تبدیل کرد. در تونس هم کسی که بعد از انقلاب به قدرت رسید دیکتاتوری رو در پیش گرفت و بهار عربی در این کشور هم نتیجه خوبی نداشت. بهار عربی خیلی زود در کشورهای عربی به انقلاب‌های خونین و در بعضی از کشورها به انقلاب‌های سخت تبدیل شد. اینکه بهار عربی یا انقلاب در کشورهای عربی تا چه حد به نتیجه رسیده، نکته‌ایه که الان نمیشه در موردش صحبت کرد، چون بهار عربی هنوز بعد از گذشت این همه سال ادامه داره و هنوز هم معلوم نیست که بهار عربی به چه نتیجه‌ای برسه. همینطور انقلاب در یمن، لیبی و سوریه خیلی زود با شیطنت کشورهای غربی و منطقه تبدیل به جنگ داخلی شد و این کشورها از کنترل خارج شد. با شکل‌گیری جنگ داخلی گروه‌های تروریستی مثل داعش و طالبان هم به این کشورها وارد شدند و اوضاع بدتر و بدتر شد. تقریباً
هیچ کدوم از کشورها به رویاهای خودشون نرسیدن. بسیاری رویاهای خودشون رو نابود شده یافتن و دیگه امیدی برای آینده ندارن. اما کشورهایی که تا قبل از دیر شدن دست به اصلاحات اساسی زدن تونستن امید و زندگی رو در بین مردم زنده نگه دارن. در کشورهای همچون اردن، مراکش و عربستان با شروع اعتراضات حکومت سریع عقب نشینی کرد و در صدد اصلاحات قانون اساسی برآمد و فضا رو برای مخالفین کمی بازتر کرد و به حرفای اونا گوش داد و قوه قضاییه کشور مستقل شد. همین امور باعث شد تا حکومت‌ها پابرجا بمونن و از بین نرن و اعتراضات به انقلاب تبدیل نشه. به نظر میرسه تا وقتی که دو طرف سکولار و اسلامگرا در کشورهای عربی حرف همدیگر رو نفهمن و نتونن با هم کنار بیان، هر تلاشی برای دموکراسی و آزادی تلاشی شکست خورده خواهد بود. در سوریه بشار اسد بعد از مرگ پدرش در سال 2000 رئیس جمهور سوریه شد. در سال 2011 11 سال بود که قدرت رو در دست داشت. با شروع بهار عربی در کشورهای دیگه اولین اعتراضات علیه بشار اسد آغاز شد. اما بشار اسد با تانک و گلوله به استقبال معترضین رفت. در عرض یک ماه 500 نفر کشته شدند و بسیاری از افراد دولت اسد استعفا دادند. یک گروه از ارتشیان هم به مردم پیوستند و با نام ارتش آزاد سوریه به مقابله با دولت اسد پرداختند و جنگ داخلی در سوریه از همینجا آغاز شد. کشور ناامن شد و گروه‌های تروریستی مثل القاعده و داعش وارد سوریه شدند. در همین بین کردهای سوریه در شمال این کشور مسلح شدند و اونها هم به این جنگ داخلی اضافه شدند. در این دوران ایران و لبنان که متحدین بشار اسد بودند به کمک دولت سوریه رفتند. عربستان، اردن و ترکیه که از قدرت گرفتن ایران در این منطقه احساس خطر کردند، شروع به فرستادن سلاح و تجهیزات به معترضین کردند و آتش جنگ رو شعله‌ورتر کردند. دیگه جنگ یک جنگ داخلی نبود. جنگ بین قدرت‌های شیعه و سنی منطقه بود. قدرت‌های شیعه طرفدار بشار اسد بودند و قدرت‌های سنی طرفدار معترضین. در سال 2013 آمریکا به بهانه استفاده بمب شیمیایی توسط اسد وارد سوریه شد. از اونجایی که روس‌ها شدیداً به حضور آمریکایی‌ها در نزدیکی مرزهاشون حساس هستند، اونها هم به بهانه این قضیه وارد خاک سوریه شدند. حالا دیگه فقط جنگ بین شیعه و سنی نبود، بلکه جنگ بین ناتو و روسیه هم بود. در این بین ترکیه هم شروع به جنگیدن و بمبارون کردن کردهای سوریه و کردهای جنوب شرقی ترکیه کرد. همچنان تمامی طرفین درگیر در حال جنگ با داعش و القاعده هم بودند. جنگی که باعث ویرانی سوریه شد. سوریه‌ای که یک روز یکی از زیباترین کشورهای منطقه برای گردشگری بود، امروزه به تلی از خاک تبدیل شده. مردمی که برای زندگی بهتر و آزادی‌های بیشتر انقلاب کردند، امروز فقط آرزو دارن که زنده از خواب بیدار بشن. یمن هم سرنوشت مشابهی مثل سوریه داشت. جنگی که باعث قحطی و گرسنگی در این کشور شده و هنوز هم ادامه داره. بهار عربی باعث شکل‌گیری انقلاب‌ها در کشورهای عربی شد، اما بسیاری از این انقلاب‌ها منجر به زمستانی سخت در اون کشورها شد. آیا به نظر شما ممکنه انقلاب مردم ایران هم به یک جنگ داخلی منجر بشه و باعث تجزیه کشور بشه؟ نظراتتون رو برام کامنت کنید. تو این برنامه میخوام یه فیلم زیبا رو بهتون معرفی کنم که میتونید بعد از این برنامه بشینید و تماشا کنید. بریم با همین فیلم رو ببینیم. You're being formally charged with conspiracy to commit treason, terrorism and sedition, the penalty for which is death by firing squad. You have one chance to save your life. You must tell us the identity or whereabouts of Codename V. A vendetta. I wish I wasn't afraid all the time. People should not be afraid of their government. The government should be afraid of their people. This is exactly what he wants. Okay. فیلم زیبای V for Vendetta که پیشنهاد میکنم حتما اون رو تماشا کنید. در مورد انقلاب هست. از این به بعد تو برنامه هم سعی میکنم فیلم هایی رو که میبینم و خودم لذت میبرم رو معرفی کنم تا شما هم اون رو تماشا کنید. تا یک برنامه دیگه، بدرود و خدا نگهدار.